دوستان سلام. این ویدیو رو دارم در پنجشنبه 23 آوریل ضبط میکنم. یک روزیه، یکم بیشتر از یک روزیه که ایران و آمریکا وارد آتش بس فعلا بدون مدتی شدن. از اون سری ویدیوهای ما هم هست که داریم در دوره جنگ تولید میکنیم، سریعتر از قبل، بیشتر با تکیه بر ویدیوهای گذشته خودمون، ولی همه مراحل رو داریم سریعتر میریم. برای همین راستش مقداری احتمال اشتباه هم توش هست. بیش از قبل یاد میگیریم. اگر که نکته رو شما بلد هستید و اینجا میبینید که اشتباه یا ناقص گفته شده، حتما توی کامنت ها بگید. موضوع این ویدیو نفت. در واقع ما خود توی ویدیوی ژاپن و عراق درباره نهاد صحبت کردیم. بعد گفتیم که بیایم اینجا درباره نفت از یه نگاه دیگری صحبت بکنیم. به خاطری که نفت چیز عجیبیه. من همین جایی که شما نشستید بهت بگم که زیر پات مثلا طلا هست، چه حالی به شما دست میده؟ یعنی من میگم هر جوری تا حالا داشتی اموراتتو میگذروندی، کارمند بودی، مغازه داشتی، بازنشسته بودی، هر منبع درآمدی که تا حالا تا امروز داشتی، اون هست، اون سر جاش هست. از هفته دیگه قراره از زیر پای شما، از تو حیات شما طلا شروع کنه در بیاد. حالا طلا هم نه، چون طلا مثلا باز زیاد بشه قیمتش میفته. یه چیزی بهتر از طلا، نفت. واقعا یه چیزی که هر کسی بخواد یه کاری بکنه، یه چیزی بسازه، لازمش داره. طلای سیاه. این خبر خوبیه دیگه، برای همه خبر خوبیه. اینو توافق داریم که این یه شانس بزرگیه که در خونه چند تا کشور رو فقط زده در طول تاریخ تا حالا. ولی اگر این شانسه، چرا اقتصاددانا از نفرین منابع صحبت میکنن؟ چرا وقتی زیر پای یکی نفت پیدا میشه، آماری بخوای نگاه کنی، احتمال بیشتری هست که این خبر بدی باشه براشون، که مشکلاتشون رو نه تنها حل نکنه که پیچیده در کنه، با دوامتر کنه. معمای این داستان نفت و از اون معماهایی هم هست که ما چون مثل ماهی در آب هستیم، خیلی درکی از آب نداریم، درکی از این معمایی که توش غرقیم نداریم، واقعا نمیفهمیمش. ولی معمایی که باعث شده کشورهایی که بیشترین ذخایر نفتی رو دارن، ونزوئلا، نیجریه، عراق، ایران، اینا نه تنها ثروتمندترین کشورهای دنیا نباشن، بلکه پر باشن از جمعیت فقیر و گرفتار، و فقط اندکی از کشورهای نفتی باشن که وضعشون خوب باشه. چرا؟ نفت مگه پول نیست؟ مگه یه پول زیاده برای سالهای طولانی نیست؟ پس چرا اینطوری میشه؟ من به این فکر میکردم، بعد یاد یه داستانی افتادم. یه دوستی عاقل‌تر از خودم داشتم. این هر وقت میدید مثلا من دارم برنامه‌های بزرگ برای آینده میریزم که از شنبه میخوام فلان کنم، یا سال جدید سال فلان، اینا میگفت ببین، آینده به احتمال زیاد ادامه همین امروزه. احتمال این که کارهای هفته دیگه شما خیلی شبیه کارهای این هفته گذشته باشه خیلی بیشتر از اینه که تغییر کنه، مگر اینکه واقعا یه اتفاق خاصی افتاده باشه که اتفاق کم احتمالی. تغییرات بزرگ غیر ممکن نیست، ولی استثناء. واقعا قاعده اینه که شما سال دیگه همون کاری رو میکنی که پارسال میکردی و امسال میکردی. پولدار بشی همونطوری پولتو مدیریت میکنی که امروز میکنی. کشورم، من اینطوری که فکر میکنم، زیر پاش که نفت در بیاد، همون رفتارها و همون هنجارها و همون سیستم تصمیم گیری رو داره که قبلش داشته. زیر و رو نمیشه. پول زیاد سیستم فکر کردن آدمو عوض نمیکنه، سیستم تصمیم گیری کشور رو هم عوض نمیکنه. این رفتارها و هنجارها و سیستم تصمیم گیری، اینا رو تو زندگی شخصی بهش میگیم شخصیت من مثلا اینطوریه، اینطوری تصمیم میگیرم. در سطح کشور به یه همچین چیزی میگن نهاد. نهاد اون چیزیه که تعیین میکنه که وقتی که پول میاد، چه از نفت بیاد چه از هر جای دیگه بیاد، کی تصمیم بگیره، کی جواب بده، به کی جواب بده. اینو قانون اساسی نیست که تعیین میکنه، رهبر کشور نیست که تعیین میکنه، شاه کشور نیست. این از تاریخ میاد، از عادتها میاد و از این میاد که این جامعه سالها چطوری با قدرت و با پول کنار اومده، این جامعه تصمیماشو کلاً چطوری میگیره. از این نظر نفت یه شوک یکسانه، ولی نتیجه متفاوت میده تو کشورها. بعضیا رو آباد میکنه، بعضیا رو ویران میکنه، بعضیا رو میجای اون وسطا ول میکنه، به خاطر اینکه نهادها تو این کشورها فرق میکنه. از این نظر شاید مهمترین عامل برای اینکه بفهمی یک نفت با یک کشوری چی کار میکنه اینه که نفت کی وارد سیستمشون شده. اینا اون موقعی که نفت اومده دولت سازیشون در چه مرحله‌ای بوده. چون یه واقعیت اینه که این نوع دولت جدیدی که ما میشناسیم، اسمشو میذاریم دولت مدرن و اینا، این خیلی قدمت زیادی نداره. خیلی‌ها کلا قرن 20 که صاحب دولت شدن. حتی اگه قبلش هم ایجاد شده بوده کشور یا دولتشون، تکاملش طول کشیده. این که نفت توی کدوم دوره از تکمیل و تکامل دولت
کشف شده اضافه شده به اقتصاد کشور، تکلیف خیلی چیزا رو معلوم میکنه. و تازه این حرف گنده تر از اینم میشه. فقط داریم نمیگیم شکل دولت روی این که پول نفت چطوری خرج بشه اثر گذاشته، داریم میگیم اصلا توی خیلی از کشورها خود پول نفت مشخص کرده که دولت چه شکلی باشه. یعنی دولتی که هنوز سر و شکل درستی نداشته، پول نفت اومده توش، نذاشته اون چیزی که از یه دولت مدرن انتظار میره اینجا شکل بگیره. تاریخی هم نگاه کنی، نفت توی عربستان و ایران و عراق و اینا خیلی زودتر کشف شده تا مثلا نروژ یک دولت دموکراتیک مدرنی بود با همه نهادهای لازمش در 1968-69 که نفت واردش شد. کشوری مثل ایران زمانی که هنوز داشت سر و کله میزد در مورد اینکه اصلا دولت چی باید باشه، چه شکلی باشه، اینا اون موقع نفتشو پیدا کرد. حالا ما چیکار می‌خوایم بکنیم تو این ویدیو؟ می‌خوایم چند تا کشور نفتی رو کنار هم بذاریم، داستاناشون رو 2 خطی 3 خطی واقعا خیلی سریع و مروری نگاه کنیم، ببینیم که همین حرفایی که من زدم یعنی چی، اینو توی کشورهای مختلف چطوری میشه مقایسه کرد، چطوری بعضیا موفق شدن بعضیا نشدن. می‌خوام اینطوری مفهوم نهاد و اینستیتیوشن رو یه خورده بهتر درک کنیم و بعد بتونیم مقدمه بسازیم که بعداً بتونیم از این صحبت کنیم که چاره چیه، راه رستگاری این وسط چیه و از کجا میاد. یه خورده درباره این هم صحبت میکنیم. چند تا کشور رو بریم ببینیم. اول ایران. ایران اولین کشور خاورمیانه بود که توش نفت کشف شد. اولین کشور منطقه نبود، باکو قبل ایران بود در روسیه تزاری، ولی در خاورمیانه اولی بود 1908 و از اون موقع تا حالا ایران احتمالاً بیش از مثلا 1 تریلیون دلار درآمد نفتی داشته. احتمالاً یعنی چقدر؟ یعنی مثلا نروژی که نفتش 1969 پیدا کرده، 60 سال دیرتر از ایران، در نصف اون زمان فقط از طریق صندوق ملی که برای نسل‌های آینده ساخته 1.9 تریلیون دلار ذخیره کرده. یعنی نروژ در نصف مدت 2 برابر درآمد تاریخی ایران رو پس‌انداز کرده. به داستان نروژ میرسیم، قبلا هم گفتیم. و وضع ایران امروز رو هم که میدونیم، همه میدونیم چطوری. خیلی اینجا کاری نداریم به اینکه شاه چی بود و آخوند چی بود و انقلاب شد و اینا کاری نداریم. سوال دقیق‌تر اون اینجا اینه که وقتی به قبل از انقلاب و بعد از انقلاب ایران فکر میکنیم، خب یک تفاوت‌های خیلی بارزی میاد تو ذهنمون، تفاوت‌های خیلی آشکاری تصور میکنیم. یعنی منی که قبل انقلابو ندیدم اینطوری هم که خب یه تصویری دارم از قبل انقلاب بدون اینکه تجربه شخصی داشته باشم، یه تصویری هم دارم از بعد از انقلاب با دخالت تجربه شخصی و این دوتا خیلی با هم فرق داره. انگار اصلا درباره 2 تا کشور مختلف داریم حرف میزنیم، از سر و شکل و زبان و ظاهر حکومت و آدمهاش تا اصلا تخیلی که دولت مردانش داشتن برای آینده مطلوب. تصورشون این بودی که آینده چه شکلی میخواد بشه، مثلا اونی که تو سر شاه بوده با اونی که تو سر خمینی بوده خیلی با هم فرق میکرده. یه طوری که انگار واقعا داری درباره 2 تا کشور دور از هم صحبت میکنی. ایرانی که محمد رضا شاه تصور میکنه، ایرانی که آیت الله خمینی دوست داره بسازه، اینا خیلی متفاوتن و این تفاوت رو در سطح تصمیم گیری های بزرگ و کوچیک حکومت هم میبینی. اما یه چیزایی هست انگار که از اون حکومت تا این حکومت به شکل عجیب و مشکوکی خیلی عوض نشده. یعنی اساسش که نگاه میکنی خیلی کم عوض شده. عوض هم شده باشه بیشتر اثر فاکتورهای دیگه است تا تفاوت این حکومت ها و این خب خیلی کنجکاوی برانگیزه. از جمله اینا شکل تصمیم گیری درباره نفت و درآمد نفتی. خود تصمیما نه ها، شکل تصمیم گیری، اون فرایندی که به تصمیم نهایی منتهی میشه، اینو انقلاب انگار خیلی تغییر نداده. و سوال اینه که چرا انقلاب 57 با اون همه عمق و گستردگی و تبعات رابطه دولت و نفت رو عوض نکرد، یه سری نهاد رو از این نظر تغییر نداد. چرا میگیم تغییر نداد؟ تو ایران تصمیم‌ها رو درباره نفت کی میگرفته؟ شخص اول مملکت، در فرایندی که نظر مردم توش خیلی اثری نداشته. از اول تا امروز شخص اول، حالا البته هیچ وقت تنهایی تصمیم نمیگیره، همیشه یه گروهی از قدرتمندان جامعه هستن، اونا هم یه حدی از قدرت رو دارن. تو داستان نفت ایران اسمشون رو میشنویم از همون اول، از امین‌السلطان که از دارسی رشوه گرفته بود و پول جوی کرد شاه قاجار بره فرنگ و اینا، تا
تیمورتاشی که رضا شاه متهمش میکرد به جاسوسی و تقی‌زاده‌ای که میگفت ما مسلوب الاختیار بودیم و اینا همه در حلقه تصمیم گیران بودن. قرارداد دارسی همینطوری بسته شد در زمان مظفرالدین شاه، نفت همینطوری داره شد زمان احمد شاه، قرارداد 1933 رو رضا شاه همینطوری بست. یه قراردادی انداخت تو بخاری که دیگر آورد جاش، که خیلی از آدمای صاحب نظر میگن خیلی فرقی با اونی که انداخته بود تو بخاری نداشت. اینا رو ولی ما کاری نداریم. از نظر شکل تصمیم گیری اینکه اینا همه بدون دخالت مردم بود، چه در دوره پهلوی، چه در دوره قاجار، چه در دوره پهلوی و چه در دوره جمهوری اسلامی، کم و بیش داستان یکیه. امروز هم اگه بگیم آقا در این 30 سال گذشته یه سوال مهم این بوده که درآمد نفت ایران چقدرش مثلا هزینه توسعه بشه، چقدرش هزینه امنیت بشه، یا اصلا وزن هر کدوم اینا در سیاست‌های نظام چقدر باید باشه، اونی که تصمیم می‌گرفته کاری به نظر بخش بزرگی از مردم نداشته، چون هر جایی که فرصتی شده نظر دادن دیدیم نظرشون یه چیز دیگه است، ولی تصمیم گیری‌ها یه طور دیگری بوده. پس فرایند تصمیم گیری اونقدی عوض نشده، هرچند تصمیم‌ها خودشون خیلی متفاوتن. استثناء تو این دوره هست درباره فرایند تصمیم گیری، ولی استثناء واقعا. مثلا مصدق دورش استثناء درباره نفت، استثناء. انقلابی‌ها مثلا همین تصویر رو می‌دیدن که حکومت رو می‌خواستن، میدن یه آدمی اون بالا نشسته، پول نفت دستشه، هر کار دلش بخواد میکنه. نتیجه می‌گرفتن که خب ما اگه از وضع راضی نیستیم، مشکل اون آدم است. اگه مشکلاتی می‌بینیم به خاطر اینکه اون آدم بدیه. اگه آدم درستی رو بفرستیم اون بالا، با ایمان باشه، با خدا باشه، بدون دزدی باشه، همه چی درست میشه. با این همه پول کاری نداره که، با این همه پول درستش میکنی. اون آدم رفت، یک نظام کاملا متفاوت اومد، ساختار حکومت عوض شد، ایدئولوژی آمد، اولویت‌ها عوض شد، ولی حالا اون مشکلات حل نشد، مشکلات دیگه به مراتب بزرگتر بهش اضافه شد. ولی از اونها مهمتر برای این ویدیوی ما سوال این که کی تصمیم میگیره پول نفت کجا بره و به کی جواب میده، این جوابش عوض نشد. شاه و سران حکومتند، رهبرند که تصمیم رو میگیرن. شاه، خیلی از کارشناسان اقتصادی از جمله مقامات همون موقع ایران میگن در تصمیم گیری‌ها درباره درآمد هنگفت نفتی ایران اشتباه کرد در دهه 50. منتها اشتباهش در ابزار بود، در تاکتیک بود، در مقصدی که هدف گرفته بود که اشتباه نکرد. مقصدش جایی بود که کمتر کسی میگه اشتباه بود. هدفش این بود که ایران رو در مسیر توسعه جلو ببره. جمهوری اسلامی در واقع اصلا معلوم نیست ایران رو در کدوم مسیر میخواد کجا ببره. یک سری برنامه توسعه و سند چشمانداز و اینا داره، ولی تصمیم گیری‌های نهاییش رو خیلی واضحه که بر اساس اون انجام نمیده. نه که از اونها بدش میاد، ولی اون براش اولویت نیست. وقتی که کار به این میرسه که این کارو بکنم یا یه کار دیگه بکنم، میره یه کار دیگر رو میکنه. اولویتش اونا نیست. پس اولا تو مقصدی که خودش داره اعلام میکنه یه تناقضی هست با اون کاری که میکنه. بعدش هم بخش بزرگی از جامعه اصلا اون مقصدی رو که میگه نمیخواد، طرف حساب نیست باهاش، صدایی اونجا نداره و هر بارم تونسته صدای بلند کنه گفته که من اولویتم اینه که شما میگی نیست، من یه چیز دیگه میخوام. نظام ولی تصمیمش رو مستقل گرفته و میگیره و با اولویت‌های متفاوت نظام قبلی هم میگیره، ولی با همون سیستم میگیره. پول نفت وقتی زیاد میشه تصمیم میگیره، خودش تصمیم میگیره هزینه کنه برای مثلا نجات مستضعفین، نجات مظلومین دنیا. این تیکه سخنرانی رفسنجانی رو ببینیم، مال هم اول انقلاب سال 57 یا 58 اگر اشتباه نکنم. میگه که ما 10 میلیارد دلار ذخیره ارزی داریم، اولویتمون هم محرومینن. به طور کلی در برنامه‌ها در دولت انقلابی شما اولویت به محرومان داده میشه. دلتون رو محکم کنم، کشور ما به فضل خدا در سایه رهبری قاطع و توانا و مخلص و پشتوانه عظیم اقتصادی که ما داریم، نفت، وضع مالی شما امروز از تمام دنیا به غیر از چند کشور محکم تره. 10 میلیارد ذخیره ارزی دارید، اصلا ترس از کمبود نداشته باشید. ایده براش خیلی واضحه که این پول خب ما تصمیم میگیریم که کجا بدیم. انقلاب محرومی نمیدیم به محرومی. تصمیم اینطوری گرفته میشه. بعد میشه بودجه جنگ و تا پول نفت هست نه تنها دنبال صلح نمیره که اصلا پیشنهادهای صلح رو جدی هم نمیگیره، حتی نمیره تو سازمان ملل تو جلسه‌های مربوط به جنگ شرکت کنه، جلسه‌ها رو تحریم میکنه. اون چیزی که نهایتاً میکشتش سر میز، جام زهر رو میده دست رهبر، یک بخش بزرگش فشار اقتصادیه و کم شدن درآمد نفت. میدونید چی میخوام بگم دیگه؟ میخوام بگم که چطوری تصمیم‌های بزرگی که گرفته شده متأثر از
نفت بوده. از زمان انقلاب تا چند تا مقطع بزنیم بعد از انقلاب، دوره احمدی نژاد نفت گرون شده بود، یعنی درآمد نفتی زیاد شده بود، یعنی پول زیاد شده بود. فکر کردن باهاش بریم هزینه آژانس اتمی رو بدیم، آژانس بین‌المللی انرژی اتمی زیاد علیه ما بیانیه میده، بریم پولشون رو بدیم علیه ما بیانیه ندن. اینا فکراییه که فقط تو دولتی ممکنه مطرح بشه که پول مفت بهش رسیده باشه و کسی هم نباشه که مثلا بپرسه شما چرا اینطوری هزینه میکنی، کی گفته اینطوری هزینه کنی، چرا دولت میتونه اینطوری تصمیم بگیره در ایران، چرا این نهاد اینطوری کار میکنه، چرا اصلا پروای نظر همه مردم رو نداره. این یه بخشش به خاطر اینه که به مردم خیلی احتیاجی نداره، واقعا درآمدش داره از نفت میاد، از مالیات مردم نمیاد و برای همینم به مردم وابسته نیست. دولتی که به مردم وابسته نیست پاسخگوی مردم هم نیست. دلایل دیگه هم داره البته، ولی حالا موضوع الان ما اینه. چرا موضوع الان ما اینه؟ چون این ثابت مونده. این ما انقلابو داریم که همه چی رو زیر رو کرده، ولی این یکی از چیزاییه که کمابیش همینطوری مونده. انقلاب 57 به ما نشون داره که میتونی فرمانروای کشور رو، قانون اساسی رو، همه چی رو عوض کنی، ایدئولوژی بیاری تو کار که اصلا قبلا مطرح نبوده، ولی طبیعت نهادات کارکردشون عوض نشه. اونی که تهش میخواد تعیین کنه پول از کجا میاد، کی باید جواب بده، پول کجا باید بره، کی تصمیم بگیره، این عوض نشه سیستمش. این همون چیزی که داریم بهش میگیم نهاد. تصمیم درباره نفت از قرارداد دارسی تا قرارداد 1933 تا بودجه جنگ تا پول دادن به آژانس انرژی اتمی، اینا همیشه توی اتاق بسته‌ای گرفته شده بدون اینکه مردم نماینده‌ای داشته باشن، واقعا بدون اینکه کسی بتونه بگه این تصمیم اشتباهه، بدون اینکه این تصمیم برای تصمیم گیرنده حتی هزینه خاصی داشته باشه. نهاد یعنی این قاعده. نهاد منظور اون آدم خاص نیست، اون قرارداد خاص نیست، اون قاعده‌ای که میگه اینجا کی تصمیم میگیره، به کی جواب میده. در ایران از دوره قاجار تا امروز خیلی عوض نشده. حالا این ایرانه، میگیم این ایران یک کشوری که از قاجار تا حالا نهادش مثلا این چیزاش توش ثابت بوده، تصمیماش در اتاق دربسته گرفته شده، ولی حالا ایران یه تاریخ طولانی داره، یه تمدن قدیمی داره، چمدوناش سنگین اصطلاحاً. نهادش ممکنه محصول 1000 سال 2000 سال تاریخ باشه، طبیعیه که سرسخت باشه، طبیعیه که نهاداش سفت باشن. بریم یه جای دیگر نگاه کنیم، یه جایی که از این حرفا دربارش نمیشه زد، یه جایی که اصلا تاریخ مستقلی نداشته، از صفر ساخته شده، رو نقشه خط کشیدن، گفتن به این بگیم کشور نیجریه. نیجریه سال 1960 مستقل میشه، 2 سال بعد نفتش پیدا میشه. نیجریه الان بزرگترین تولید کننده نفت آفریقاست. 80 میلیون هم جمعیت زیر خط فقر داره که از این نظرم رکورددار قاره است. پس هم بیشترین نفت رو تولید میکنه در قاره، هم تعداد جمعیتش، البته پر جمعیت ترین کشور قاره هم فکر کنم هست. 80 میلیون جمعیت زیر خط فقر داره. نیجریه رو برای اینکه بفهمیم میتونیم با یه سوال شروع کنیم که این دولت رو اصلا واسه کی درست کردن؟ این دولت چطوری درست شد؟ گفتن نیجریه کشور نبود. قرن 19 انگلیسی‌ها اومدن آفریقا، یه خط کشیدن رو نقشه، گفتن اینجا رو بهش میگیم نیجریه. 350 تا قبیله و گروه قومی با زبان‌های مختلف و تاریخ‌های مختلف و دشمنی‌های قدیمی با هم و اینا رو کردن یه کشور که اداره کردنشون براشون راحت‌تر باشه و ارزان‌تر باشه. دولتی که انگلیس ساخت یک ویژگی اساسی داشت، اون همین که به مردم نیجریه هیچ نیازی نداشت، نه به رأیشون نیاز داشت، نه به رضایتشون نیاز داشت، نه مالیاتشون رو می‌خواست. درآمدش از منابع طبیعی میومد، کاکائو و بادام زمینی و روغن پالم و اینا، و پاسخگوییش هم به لندن بود. در واقع دولت یه شعبه‌ای بود، وظیفه‌ش این بود که اینجا کارا رو راستوریس کنه که کالا از داخل نیجریه بره سمت بندر، بره تو کشتی، بار بشه بره لندن یا بره هر جایی که باید بره. راه آهن نیجریه کارکردش این نبود که شهرها رو به هم وصل کنه مردم برن بیان. کارکردش این بود که این معدنا رو وصل کنه به بندر، از جای تولید مستقیم به سمت جای بردن. صادرات هم نمیشه گفت. زیرساختی اگه بود برای مردم نبود، برای جریان صادراتی بود که ربطی به مردم نداشت، واقعا ربطی به اصلا کشور نیجریه نداشت. و اینا حالا داستان دوران استعمار بود. نکته اینه که استقلال نیجریه هم این داستان خیلی عوض نکرد. دولتی که بعد از استقلال در نیجریه درست شد، اونم به مردم همچنان نیاز نداشت. یعنی اون ساختار موند، از اون دست به این دست شد. لندن شد لاگوس. دولت همچنان
رو به بالا بود، یعنی پاسخگوییش رو به بالا بود، رو به پایین نبود، به جامعه نبود و جامعه هم قدرتی نداشت. خیلی هم زود نفت اضافه شد و این بی‌نیازی رو کامل کرد. دیگه حتی کاکائو و بادوم زمینی و اینا هم لازم نداشت دولت. یه منبع درآمدی داشت که از زیر زمین می اومد و واقعا نه تنها به جیب شهروند کار نداشت، حتی دیگه به کار کشاورز هم وابسته نبود. دیگه رأی و اینا که بماند، اصلا صحبتش هم نبود. دولتی که قبلا هم به مردم نیاز نداشت دیگه حالا مطلقاً بی نیازه. حالا نهاد چطوری کار میکنه؟ دولت نیجریه شد از نمونه‌های مثال زدنی فساد، معروف به فساد. نه به خاطر اینکه رئیس جمهورشون آدم بدی بود که مثلا پولا رو زد به جیب، احتمالاً آدم بدی بود که پولا رو زد به جیب، ولی مشکل نهادیه. مشکل اینه که تصمیم رو یکی میگیره جدا از بخش بزرگی از جامعه و قانون هم در واقع داره از آدم قدرتمند محافظت میکنه دیگه. یعنی ایران و نیجریه یکی تاریخ هزاران ساله داره، یکی از صفر شروع کرده، ولی جفتشون در این مشترکن که تصمیم رو یه جایی میگیره که قانون هم از همون محافظت میکنه و در تصمیم گیری برای نفت که در واقع یعنی تصمیم گیری برای پول، جامعه خیلی حرف خاصی نمیتونه بزنه. پس اگه کشور قدیمی نمیشه، کشور جدید نمیشه، شاید یه راه حل دیگری باید پیدا کنیم. شاید راه حلش اینه که یه کسی که نهاد بلده، یه کشوری که نهاد خودش داره و تونسته راه دالان آزادی رو پیدا کنه و بلد فرمولش رو بلده، از بیرون بیاد این نهادها رو برای ما بسازه. اگه یه قدرت بزرگی بیاد، قانون اساسی رو اون بنویسه، انتخابات رو اون بذاره، سیستم جدید رو اون بسازه، اصلا نیشن سازی، ملت سازی بکنه برای ما، شاید بتونیم این چرخه رو بشکنیم. بعد از ایران و نیجریه بریم یه همچین مثالی ببینیم، یه کشوری رو ببینیم که دقیقاً همین رو تجربه کرد که آمریکا اومد توش، ارتش آورد، قانون اساسی نوشت براش، انتخابات گذاشت، نفتم داشت و ببینیم اونجا چی شد. بریم عراق. عراق خب خیلی قدیمیه، از مهدهای تمدن بشریه اینا، ولی کشور عراقی که ما امروز میشناسیم 1932 تشکیل شده. 70 سال بعدم آمریکا حمله کرده بهش برای دومین بار، یعنی یه بار حمله کرد ضعیفش کرد، بعد 10 سال تحریم فلج کننده آمد دیگه برای تغییر رژیم و موفقم شد و بعد گفتش که حالا صدامو برداشتیم، ما میخوایم اینجا رو خودمون درست اونطوری که بلدیم بسازیم. اینجا سیستمش خرابه، ما بلدیم سیستم درست چطوری باید باشه، دموکراسی، نهادهای درست، اینا ما اینجا رو درستش میکنیم. این 2003 بود، الان 2026یم. ما میدونیم که خب نشد. آمریکا هم یه جای دیگه بیخیال شد و رفت. یعنی نهاد اینطوری ساخته نشد. چرا نشد؟ ویدیوی عراق یادتونه، داستان عراق رو تعریف کردیم. عراق در واقع اینو 2 بار گفتیم، هم توی داستان عراق گفتیم، هم توی اپیزود داستان عرب ها گفتیم. داستان عراق هم مردمش در واقع یک بخشی از همون داستان عرب هاست. مدت هاست، قرن هاست که دیگران براشون تصمیم میگیرن. حالا همین عراق هم اگه نگاه کنی، از همون کشور شدنش، انگلیسی ها اومدن گفتن اینجا بشه کشور، انگلیسی ها اومدن گفتن که این بشه شاه این کشور. یعنی توی این جای این تصمیم گیری ها عراقی ها در جریان نبودن، حتی اون شاهی که آوردن از حجاز آوردن. فرایند تصمیم گیری اینطوری بوده در عراق که درگیر مردم، درگیر جامعه نبوده. مداخله خارجی بوده و عثمانی بوده و اینا و بعدم انگلستان بوده و بعدش 40 سالی حکومت دست عراقی‌ها بوده اصطلاحاً که نظامی بوده و کودتا پشت کودتا و بعدم صدام تا 2003 و بعد آمریکا اومده مرکز تصمیم گیری، رفته واشنگتن و بعد تو این خلأ قدرت ایران هم شروع کرده اونجا نقش بازی کردن. پس فرایند تصمیم گیری در دولت عراق هم بیشتر از اینکه درگیر مردم و جامعه و اینا باشه، درگیر دولت‌های خارجیه، قدرت‌های دور و نزدیکه. در مورد عراق میگن که اینکه دولت عراق تصمیم گیری نفتی رو، تصمیم گیری درباره پول نفت رو اصلا بیشتر با دغدغه کشورهای خارجی، قدرت‌های خارجی باید بگیره، اینو اصلا میبرن میگن یادگار دوره عثمانیه. از اون موقع اینطوری بوده که پول اینجا تصمیمش از جای دیگه گرفته میشده. و حتی اون دوره هم که میگیم دست عراقی‌ها بود، دست مثلا جمهوری بود عراق، جمهوری از نوع جمهوری خاورمیانه‌ای بود دیگه، دست صدام بود. مثلا صدام از اون رهبرایی بود که با پول نفت خیال پردازی‌های بزرگ میکرد، چه برای سیاست داخلیش چه برای سیاست خارجی. چرا؟ چون میتونست، چون تصمیم‌ها با خودش بود، چون مخالفین داخلی رو شدید سرکوب میکرد و بعد مثلا رفت دنبال رهبری عربا و ادای جمال عبدالناصر رو در آوردن و قدرت نمایی، کشورگشایی در منطقه و جنگ با ایران و جنگ با کویت و همه برای چی؟ برای اینکه پول نفت داشت.
و برای چی؟ و برای اینکه به نفت بیشتر، کنترل بیشتر برسه و همینطوری میتازون تا آمریکایی‌ها اومدن سراغش. در یه بازه 10 ساله اومدن و دیگه 2003 ورش داشتن در جنگی که خیلی‌ها معتقدن که اساساً سر نفت بود. و جالب، تصمیم گیران سیاست خارجی آمریکا اون موقع خیلی قاطی بودن با شرکت‌های نفتی بزرگ. معاون رئیس جمهور آمریکا قبلش مدیر عامل هالیبرتون بود، یکی از بزرگترین شرکت‌های خدمات نفتی، که این شرکت بعد از اشغال میلیاردها دلار قرارداد اومد از دولت آمریکا گرفت برای کار در عراق. شرکت‌های دیگه هم که قبل از 2003 کلاً از بازار نفت عراق بیرون بودن، بعد از اشغال برگشتند با قراردادهایی بهتر از زمانی که نفت عراق هنوز ملی نشده بود. و از اون موقع تا حالا آمریکا برای نفت عراق تصمیم گرفته، طرح‌های مختلفی پیش برده، نهایتاً رسیده به یه راه حلی که تا امروز هم آمریکا رو بهره مند میکنه از نفت عراق از نظر مالی و همین که اصلا یه قدرت سیاسی به آمریکا میده که ساختار مالی جدید دیگه، همه درآمدهای فروش نفت و گاز عراق مستقیم میره به صندوق توسعه عراق که کجاست؟ در فدرال رزرو در نیویورک. درآمد مال عراقه، ولی اینطوری نظارت روی درآمد و شیوه استفادهش یه خانی داره که از آمریکا میگذره. یعنی دست آمریکا بازه که سیستماتیک در کارها و سیاست‌های عراق دخالت کنه. اگر عراق خواست یه کاری بکنه با پولش که اینا نپسندیدن، بتونه پولو براشون گروگان بگیره. یعنی در یه نگاه خیلی کلی اینجا هم نهاد عوض نشده، دست عوض شده. تصمیم و اینکه چه کشوری سهیم باشه نباشه اینا عوض شده، ولی تو این تصمیم جامعه عراق جایی نیست، نقشی نداره. نرخ فقر رو توی عراق نگاه بکنیم 30%، یعنی متوسط مناطق شهری و روستایی نرخ فقر خیلی بالایی داره، مخصوصا وقتی بدونیم 1/4 جمعیتش در روستا زندگی میکنن، کشاورزی میکنن و کشاورزی کمتر از 3% GDP عراقه. تغییر اقلیم هم بهش آسیب زده، مناطق روستاییش به دلیل بی‌آبی خیلی آواره شدن، درصد بیکاری بالاست، 10% زنها فقط شاغلن، 68% مردا شاغلن. یعنی درآمد بالای نفت کمکی به توسعه عراق نکرده، دقیق تر که بشین میبینی بدترش هم کرده. یه بخش بزرگ، خیلی بزرگی از درآمد نفت عراق اصلا خرج خود دولت بزرگ و سنگین و پرخرج عراق میشه و این یعنی عراق هم که از بیرون اومدن براش نهادهاشو بسازن، اونایی که مثلا بلد بودن و اینا، عراق هم نشد. همونطور که نیجریه نهاداش نشد، عراق هم نشد. همونطوری که ایران نشد، عراق هم نشد. و پول نفت عراق هم اینطوری خرج شد، در واقع بدون دخالت جامعه. ولی باز درباره اینا میشه گفتش که اینا نهادشون از اول اصلا برای همین استخراج و استثمار درست شده بود، یا استعمار ساخته بود یا دیکتاتوری ساخته بود. نفت که اومد همون نهاد بود که ادامه پیدا کرد. حالا اگه یه جایی رو دربارش صحبت کنیم که دموکراسی داشته باشه اصلا و نفت پیدا بشه، دموکراسی حالا فول نه، دموکراسی نیم بندی داشته باشه، اون چی؟ بریم ونزوئلا رو ببینیم. ونزوئلا یک کشوری که قبل از نفت یه درجه‌ای از دموکراسی داره، انتخابات داره، یه احزابی داره، طبقه متوسطی داره، نهادش ضعیفه ولی حالا نهاد کاملا بهره کش هم نیست. سوال اینه که دموکراسی نصف نیمه میتونه جلوی اون فاجعه با درآمد نفت رو بگیره، نفرین نفت و نفرین منابع رو بگیره یا نه؟ ونزوئلا کشور کوچیکی هم نیست، در دنیای کشورهای نفتی بزرگترین ذخایر نفت دنیا رو داره با 304 میلیارد بشکه. 18% ذخایر نفتی کره زمین متعلق به ونزوئلا است. ولی کشور ثروتمندی نیست، با اینکه اون موقعی که این کشورها پادشاهی بودن و دیکتاتوری نظامی بودن و حکومت‌های یه نفره و اینا داشتن، ونزوئلا واقعا یه درجاتی از دموکراسی رو داشته، تجربه کرده. حالا فرانسه و نروژ نبوده ولی به هر حال یه دموکراسی نصف نیمه‌ای داشته. خب این دموکراسی نصف نیمه در واقع 2 تا راه میتونسته بره. میتونسته تبدیل بشه به دموکراسی تمام عیار، میتونسته دور برگردون بزنه بره دیکتاتوری رو بغل کنه و ونزوئلا دومی رو میره. ونزوئلا برمیگرده عقب، تبدیل میشه به یه چیزی شبیه اون حکومت‌های دیگه. البته داستان ونزوئلا جزئیات زیاد داره، از جمله اینکه دموکراسی ونزوئلا دموکراسی کارآمد نبود، رضایت مردم رو جلب نکرده بود و از این نارضایتی که ثروت درست در جامعه توزیع نمیشه و کارآمد نیست و ما خدمات عمومی، آموزش، جاده اینا عقب هستیم و دولت کارشو نمیکنه، اینا باعث شد که جامعه رو آورد به چاوز، به یک سیاستمدار پوپولیستی
که بگه آقا پول هست و اینا کار درستو نمیکنن و اینا من میام و درستش میکنم. چاوز گفت من میام پول خرج مردم میکنم، نمیذارم دست یه عده محدود باشه. پول چی بود؟ تا این پول نفت بود دیگه. و پول نفت در دوره چاوز چی شد؟ نه تنها دست مردم نرسید، دست یه عده محدودم نرسید. پول نفت در واقع افتاد دست خود چاوز. بستر نهادی که از قبل وجود داشت و توش مردم نقش زیادی نداشتن باعث شد که چاوز همون راه رو ادامه بده، حتی شدیدتر. چاوز گفت من برای اینکه پول نفت رو بتونم درست تقسیم کنم راهش اینه که کنترل همه چی دست دولت باشه. این کنگره هایی که باهاش همکاری نمی‌کردن و اینا رو بست، قانون اساسی رو بازنویسی کرد، قدرت ریاست جمهوری زیاد شد، مخالفان رو سرکوب کرد، روزنامه‌های منتقد رو بست، اموال رو به شدت با گستردگی مصادره کرد. شرکت نفتی بزرگ ونزوئلا شد در واقع صندوق شخصی چاوز برای برنامه‌هایی که می‌خواست اجرا کنه. مهندسا و متخصصا و کارشناسا و اینا اعتصاب کرد و اینا رو اخراج کرد، آدمای وفادار به خودش رو آورد جاشون. پول نفت مردم رو در واقع استفاده کرد که ساکتشون کنه، صداهای مخالف خودش رو ساکت کنه، پایه‌های حکومتش سفت‌تر بشه. مثل خیلی کشورهای دیگه نفتی وقتی قیمت نفت بالا بود بالاخره وضعیت بد نبود، به مردم هم یه نفعی میرسید و بعدم که قیمت افتاد اوضاع به هم ریخت. اون ابر تورم چند سال پیش ونزوئلا و گرسنه موندن مردم و سیل مهاجرتشون و خیلی داستان عجیبی داره ونزوئلا. از 1914 تا حالا اینا هم بیش از 1 تریلیون دلار نفت فروختن، ولی وضع مردمشون اینه. اون دموکراسی نصف نیمه هم که کارآمد نشد، بیشتر از این که یک نهاد فراگیری درست کنه به قول آقای عجم‌اوغلو تبدیل شد به یه بستری برای نهادی بهره‌کش که حکومت غیر دموکراتیک چاوز هم تو همون بستر رشد کرد و راهشو پیش برد. تجربه ونزوئلا از این نظر جالبه که یه دموکراسی نصف نیمه‌ای داره، ولی اینجا می‌بینیم حتی دموکراسی هم اگر نهادش محکم نباشه نفت میتونه اونم از درون خالی کنه. یعنی دولتی که ببینه به مالیات مردم نیاز نداره به مردم پاسخگو نیست. اینجا هم نیست، حتی با اینکه یه مقداری از دموکراسی رو داره. پس سوال دیگه میشه که آقا واقعا نهاد محکم از کجا میاد؟ چطوری ساخته میشه ساختش؟ چون ما یه کشوری داریم که جواب مثبت توش، یه کشوری هست که وقتی نفت پیدا شد توش بدبخت نشد، به بیراهه نرفت. حالا بقیه هم نمیگیم بدبخت شدن، ولی به بیراهه نرفت، به اینقدر مسیرهای انحرافی نرفت، و اون نروژه. داستان نروژ هم دو بار در واقع تو 2 تا ویدیو مفصل تعریف کردیم. نروژ تنها نمونه است توی کشورهایی که داریم اینجا ازشون صحبت میکنیم که تونسته اون نهادی رو که توش نفع و خواست مردم اولویت رو بسازه و اونطوری اداره بکنه. کشور ثروتمندیه که نفت بسیار بهش کمک کرده در این ثروتمند شدن و ثروتمند موندن. ثروتمنده یعنی چی؟ یعنی دولت خیلی پول در میاره. خب اگه اینطوری باشه که ایران و عراق و عربستان و ونزوئلا هم ثروتمندن، چرا به اونا نمیگیم این کلمه رو درباره اونا نمیگیم؟ الان میگیم نروژ، چون وضع اقتصادی مردم رو داریم دربارش صحبت میکنیم، سطح و کیفیت زندگی مردم رو داریم صحبت میکنیم. در فهرست‌های شاخص کیفیت زندگی نروژ همیشه بالاست، شاخص‌های حکمرانیش هم بالاست، شفافیت و دموکراسی و فساد سیاسی و اقتصادی و اعتماد به دولت، و این خیلی متفاوته با جاهای دیگه. یعنی انگار پول نفت تو نروژ یه جور دیگه خرج شده از اول. آدماش مثلا متفاوت بودن، مقاماتش خیلی آدمای متفاوت بودن، دزد و دغل نبودن یا پول دوست نداشتن، یا مثلا اینا برعکس کشورهای دیگه رهبرانی بودن که دغدغه رشد و آبادی داشتن بقیه نداشتن، یا نه اصلا درآمد نفت نمیتونسته خرج خواسته ها و برنامه های رئیس حکومت یا دولت بشه، نهادهاش همچین اجازه ای رو نمیدادن. این مهمه به خاطر اینکه سوال ما رو از اون آدم، از اینکه کی اون بالا نشسته خورده متفاوت میکنه. دیگه مهم نیست اون که اون بالاست آدم خوبیه یا آدم بدیه، با اون پول میخواد سد بسازه یا میخواد موشک بسازه یا میخواد بره پارتی کنه یا نقش نروژ رو در جهان مهم کنه. اینا اصلا مطرح نیست، چون نروژ دموکراسی داشت، کلی نهادهای دموکراتیک داشت. قبل از اینکه نفت پیدا بشه پول نفتم اومد تو همین بستر، گفتن این پول مال همه است، مال دولت نیست،
و میدونستن هر تصمیمی برای خرج کردن این بگیرن اگر به نفع مردم نباشه، اگه تأثیرش روی زندگی مردم مثبت نباشه، باید پاسخگو باشن. مردم جواب خواهند خواست. کار اینا، شغل سیاستمدار همینه. شغلش اینه که یه طوری برنامه بذاره که این پول نفت اقتصاد رو دچار مشکل نکنه، از توش تورم و گرونی و هزار تا داستان در نیاد و از اون ور زندگی امروز و آینده مردم رو هم بهتر بکنه. کار سیاستمدار اصلا حقوق میگیره که این مسئله ها رو حل کنه دیگه. راههای مختلف هم رفتن، امتحان کردن، از بعضیاش نتیجه گرفتن، بعضیا نگرفتن، به مشکل خوردن، کنار گذاشتن. ایناش مهم نیست، خیلی مهمه ها، ولی موضوع نیست. موضوع اینه که اینطوری نبود که یکی تصمیم بگیره بگه این کارو بکنیم و هر چیزی هم که شد، هر بلایی هم که سر زندگی مردم اومد، براش مهم نباشه. دنبال رسیدن به اون هدفی باشه که گذاشته و هیچ سیستمی نباشه که مثلا بگه آقا این هدف شما داری بهش نمیرسی یا هزینه‌هاش داره انقدر میشه، مثلا میتونیم عوض کنیم. همچین سیستمی وجود نداشت تو این کشورهای دیگه که گفتیم، تو خیلیاش وجود نداره. نروژیا بعد از کلی آزمون و خطا رسیدن به این ایده که نفت رو مثلا پولشو بذارن توی صندوقی به نام صندوق ملی نفت و از اونم سرمایه گذاری کنن در سرتاسر دنیا که پول کم نشه، زیادم بشه، با سود سرمایه گذاری ها زیاد بشه. قانونم گذاشتن سالی 3% درآمدش دولت میتونه بیاره وارد بودجه کنه، یعنی اصل پول رو نه، همه سود رو هم طبعا نه، تا سقف 3% رو. چی میشه اگه یکی بخواد بیشتر برداره؟ مثلا یه حزبی بخواد بیشتر برداره، خب پارلمان جلوشو میگیره، احزاب دیگه جلوشو میگیرن. سیستم اینطوری کار میکنه، جلوی سیاستمدار رو میگیره که نتونه خواسته ها و تصمیمات خودش رو هر کاری که خواست بکنه. جلوی وسوسه های کوتاه مدتش رو میگیره که نتونه برای اهداف خودش از پول استفاده کنه. نمیگم برای اینکه دزدی نکنه ها، اصلا موضوع دزدی نیست. موضوع اینه که ممکنه هدفش خوب باشه ولی نمیذاره، دستش رو نهاد بسته، نمیذاره استفاده کنه، چون به این نتیجه رسیده که این کار غلطیه. وقت دولت اگه میگیم پولش از این همه نفت میفروشه و این همه درآمد نفتی داره ولی از اون استفاده نمیکنه، خب بودجه‌ش از کجا میاره؟ از مالیات. نروژ همچنان یه کشور مالیات زیادیه. معمولا کشورهای نفتی کشورهای یا بیمالیاتی هن یا خیلی کم مالیاتی هن. ولی نروژ نه، برای بودجه دولت به مردم وابسته است. برای همین مجبور سرش بندازه پایین و جوابگوی کاری که میکنه، تصمیمی که میگیره باشه. و اون پول نفتم شده پشتوانه‌ای، به قول خودشون صندوق نسل‌های آینده است دیگه، که مثلا بحرانی که پیش میاد دولت بتونه اونجا مانور بده. مثلا چی؟ مثلا کووید که شد، مثلا جنگ اوکراین، یا مثلا همین هفته ها مثلا بسته شدن تنگه هرمز. اینا بحران دیگه، حالا بحرانای ریز و درشته. تو این بحرانات دولت‌ها دچار شوک میشن و برای اینکه ضربشو بگیرن دوست دارن کیسه‌ای باشه دستشو بکنن اون تو پول در بیارن، مسئله رو با پول حل بکنن. ولی دولت نروژ نمیتونه بکنه، چون جلوشو میگیرن. نه که بعدش نمیاد، چون اگه مثلا نفر کن نزدیک انتخابات باشه، خب بعدش نمیاد یه پولی از اونجا بیشتر برداره تا حالا اثرش بخواد معلوم بشه، ما بالاخره این پیچ انتخابات رو رد کنیم. ولی نمیتونه بکنه. البته برداشت دولت از اون حساب سال به سال بیشتر میشه. سر کووید که اصلا اون سقف 3% هم رد کردن تا نزدیک 4% هم رفت که واقعا عدد غولیه و همینطوری هم داره سال به سال زیاد میشه. ولی تونستن با توجه به حالا رشد خود صندوق و اینا به اون سقف 3% متعهد بمونن علیرغم رشد مبلغ نامی. البته مسئله واضحه که مسئله صندوق نیست دیگه. تو ایران هم اومدن صندوق ذخیره ارزی درست کردن. مسئله تعهد بهشه. دولت نروژ بخواد بیشتر برداره، پارلمان رد میکنه، احزاب مخالف، رسانه ها همه صداشون در میاد. بعدش نمیاد میگم پول قلمبه رو هر کسی وسوسه میشه که نه که بدزده بیاد استفاده کنه برای کمک به مردم. نروژ بی مشکل نیست. دولت نروژ کلی مشکل داره. میتونه پولو برداره مدرسه بسازه، بیمارستان بسازه. خیلی جا بیمارستان نیست، حقوق معلما و پرستارا رو زیاد کنه، اینقدر اعتصاب نکنن. جاده دارن میسازن، به جای اینکه 10 سال طول بکشه خب 6 ساله تموم شه، 4 ساله تموم بشه. شغل درست کنه برای مردم. ولی اقتصاد میگه این کارای درستی نیست. در نتیجه روش قانون میذارن، سقف میذارن و نهادها دیگه اونجا باید یه کاری میکنن که این قانون اجرا میشه. صندوقه رو بقیه هم کپی میکنن ولی این سیستم رو بقیه نمیتونن کپی کنن. چیزی که نروژ رو ثروتمند میکنه اینه، نفت نیست، این سیستم است، این نهادهاست. نفت بنزینیه که داره میریزه تو ماشینی که از قبل داره درست کار میکنه. این امیدوارم که تک درس تک نکته‌ای باشه که از این ویدیو برامون میمونه. برای ما سوال شخصیه که آقا ایران از 1908 تا حالا این همه درآمد نفتی داشته، ما چرا وضعمون اینه؟ بعد 5 تا کشور رو رفتیم دیدیم
که دیدیم مسیراشون متفاوته، ولی یه متغیره، نه زمان کشف، نه موقعیت جغرافیایی، نه حجم ذخایر، یه متغیری جدا از اینها رو دیدیم که دیدیم اونه که تعیین میکنه که اینا الان کجا هستن و اونم این که اینا قبل از نفت کجا بودن. چون خیلی ساده، نفت یعنی پول جدید هم همونجوری خرج میشه، همونجوری هزینه میشه که بقیه پولا، که بقیه امکانات در اون کشور دربارشون تصمیم گرفته میشه. هیچ معجزه‌ای با نفت اتفاق نمیفته. طبق همون قاعده‌ای که تعیین میکرده قبلا کی تصمیم بگیره، تصمیم گیر به کی جواب بده، همونطوری درباره نفتم همونطوری. یعنی سوال این که چرا وضع ایران با پول نفت این شد، دلیلش اینه که وقتی نفت پیدا شد اون قاعده از قبل جا افتاده بود. نفت فقط قوی ترش کرد. در نروژ که 60 سال بعد پیدا شد، تو این 60 سال نروژ خیلی پیشرفت کرده بود. نهادهاش توی ویدیوی اولی که درباره نفت نروژ ساختیم دیدیم نهاد در نروژ منظورمون چیه. از انتهای قرن 19 چه جور نهادهایی در نروژ داشت درست میشد. جامعه نروژ چطوری قوی شده بود. این برمیگرده به این داستان قوی بودن جامعه دیگه. چون نروژ همیشه که نروژ نبود، نهاداش از یه جایی شروع کردن قوی شدن، از یه لحظه ای مسیر عوض شد. نهاداش یعنی چی درست شدن، جامعه چطوری قدرتمند شد، نهادای سمت جامعه قوی شدن. که کتابی بود دالان باریک، نمیدونم که خوندین یا نه، ما یه بار تو بی پلاس خلاصه‌شو تعریف کردیم. یه نموداری اونجا عجم اغلو نشون میده، میگه که این محور قدرت جامعه است، اینم قدرت دولته. میگه راه پیشرفت، راه توسعه این دالان وسطه. اگه بیرون این دالان باشی نمیشه، یا میشه استبدادی یا میشه آنارشی. دولت اگر خیلی قوی باشه، جامعه ضعیف باشه، میشه روسیه، میشه چین، میشه عربستان، میشه حکومت استبدادی. از اونورم جامعه اگه خیلی قوی باشه، دولت ضعیف باشه، زورش نرسه، میشه آنارشی، میشه لیبی، میشه سومالی، میشه افغانستان قبل از طالبان. این که یک کشوری بخواد راه پیشرفت رو پیدا کنه، اون وسط، اون دالان وسطه، جایی که یک دولت، یک لویاتان قوی هست، هیولای قدرتمند به نام دولت هست که خیلی کارا ازش برمیاد، ولی از اون ورم یه جامعه قوی هست که دست و پای اینو بهش زنجیر میبنده که کارهای ناشایست نکنه. اینجا هم چیزی که ما از نگاه کردن به تجربه این چند تا کشور داریم میبینیم همینه که پول، از جمله پول نفت، جایی درست مدیریت شده مثل نروژ که جامعهش قوی بوده، نه چون صندوق آیندگان داشته. صندوق تو ایران هم کپی کردن، نمیشه، چون تو ایران بازم دولت براش تصمیم میگیره. عین اون سیاستان هم بیارن پیاده کنن، تهش دولته که داره. دولت یا حکومت از این موضوع خیلی فرقی نمیکنه، جامعه نیست. خلاصه وقتی این تعادل بین دولت قوی و جامعه قوی وجود نداشته باشه، هر سازمان و نهاد و هر سیاستی هم که کپی کنی اینور بسازی، این مسئله رو حل نمیکنه. تو نروژ این تغییر کرده، این نهادها قبلا تغییر کردن، اون تغییر ضروری اتفاق افتاده. و نکته اینه که از این نظر نروژ خوش شانس بوده، به خاطر اینکه اون تغییر وقتی که زیر پات نفت در اومده خیلی خیلی کار سختیه. در شرایط پولداری تغییر رویه دادن خیلی کار سخته. تغییرات بنیادی اتفاقاً در شرایط دشوار راحت‌تر، زمینه پذیرشش هم بیشتره. ولی به این معنی نیست که نهادها تغییر نمی‌کنن. تغییر نهاد اتفاق میفته. تغییر نهاد اینطوری نیست که دیو رو ببری بیرون فرشته بیاد. اینطوری نیست که پول زیاد بیاد دستت بگی حالا وقتشه که درست کار کنی. ولی شدنیه، زمینه میخواد و فرصت میخواد و فرصتش هم خیلی مهمه، فرصت تاریخیش هم مهمه. یه چیزایی باید رو هم بیفته. حالا امیدوارم درباره اینم بتونیم یه خورده بیشتر بخونیم و بیشتر کار کنیم. ولی تجربه کشورهای دیگه نشون میده که در لحظه‌هایی تاریخ پنجره‌هایی باز میکنه و اون وقت خیلی مهمه که اون لحظه کی پشت پنجره ایستاده که میتونه رهبری این تغییر رو بر عهده بگیره. چون رهبر خوب تضمین موفقیت نیست، ولی رهبر بد یا رهبر نداشتن در این مرحله، تو اون مقطع، تضمین رفتن به بیراه است. ما تجربه کشورهایی که تغییرات نهادی داشتنم دیدیم و میبینیم. کره رو دیدیم، ویتنام رو میبینیم، سنگاپور رو خورده دیدیم، مکزیکو شاید ببینیم، نمونه های دیگه هم شاید ببینیم. شما هم اگه میشناسید به ما بگید. اینا به همون نشون خواهد داد که راه
بسته نیست و از اون طرف هم بهمون نشون میده که شرایط تغییرات نهادی چیه، چه ویژگی‌هایی لازمه، چه ایجنسی‌هایی، چه عملیات‌هایی توش لازمه و یه خورده خلاصه درباره این هم به نظرم میشه صحبت کرد. ولی قبل از اون این زمینه به نظرم لازم بود که یه خورده درک اون از مسئله شفافتر بشه با دیدن چند تا کشور نفتی کنار هم. دمتون گرم که دیدید. دوباره بگم این ویدیوها رو ما داریم خیلی سریعتر از ویدیوهای معمولمون درست میکنیم، خیلی تلاش میکنیم که حرف اشتباه و ناقص و نادرستی توش نباشه، ولی صادقانه اگر که هست لطفاً بگید توی کامنت ها که ما هم یاد بگیریم. دم شما گرم.